حمله ترسناک حیوانات در جنگل که از آن بیخبر بودید. سلام دوستا، از سلفی با یک مار پایتون که پایانی تلخ داشت تا میمونهای مست. در ویدیوی امروز سراغ 10 تا از باور نکردنی ترین حملات جنگل می رویم که توسط حیوانات انجام شده است. تا پایان با بوداپرس همراه باشید. میمونهای مست. یک گله از میمونهای مست در تایلند به چند دوست حمله کردند. این میمونها مشروبهایی که در ساحل قرار داشتن را دزدیده بودند. همه افراد بومی و توریست ها گفته بودند که حیوانات اینجا بسیار آرامند، اما در آن روز اصلا اینطور نبود. هیچ کس به طور دقیق نمیداند چطور دست میمونها به مشروب رسید، اما احتمالاً آنها را از یکی از مشروب فروشی های اطراف دزدیدند. بعد از مست شدن از جنگل بیرون رفتن و به هر توریستی که میدیدن حمله میکردند. ویدیویی ضبط شده از حادثه نشان میدهد میمونها در حال تعقیب یک زنی وحشت زده در ساحل هستند و زن روی زمین افتاد. خوشبختانه مردم دیگر میمونها را فراری دادند، وگرنه میمونها آسیب جدی به این زن میرساندند. البته در آن روز چند بار دیگر برگشتند و به افراد دیگر هم حمله کردند، اما شبانه وقتی اثر الکل از بین رفت دوباره به جنگل برگشتند. سلفی با پایتون. یک جنگلبان تصمیم گرفت با یک مار پایتون عکس بگیرد، اما نقشه طبق انتظارش پیش نرفت. وقتی سعی داشت با حیوان وحشی عکس بگیرد نزدیک بود خفه شود. سانجوی دوتا به یک روستای کوچک در غرب بنگال اعزام شد تا یک مار پایتون غول‌پیکر هندی را از آنجا بردارد. این پایتون گوزنی را در نزدیکی یک مدرسه قورت داده بود. شاهدان عینی میگویند مار در حدود 9 متر طول داشت، اما این رقم برای این نوع مار خیلی زیاد است. احتمالاً در حدود 7.5 متر طول داشته بود. مرد به جای اینکه مار را داخل کیسه‌اش بگذارد، آن را دور گردنش پیچید تا با آن عکس بگیرد. چند ثانیه بعد از اینکه گوشیش را درآورد، مار شروع به خفه کردن او کرد، اما خوش شانس بود که روستایی ها حضور داشتند و او را از دست مار نجات دادند. پایتون های هندی مارهای غیر سمی غول‌پیکری هستند که طعمه را با فشار دادن میکشند و وقتی طعمه کشته شد بلعیدنش را از قسمت سر شروع میکنند. کروکودیل توریست. یک توریست 24 ساله به اسم پال مککلین که به عنوان خبرنگار کار میکرد به سریلانکا سر زده بود، اما با یک کروکودیل روبرو شد. به گفته شبکه خبری این مرد برای تعطیلات به آنجا رفته بود و در حال یادگیری موج سواری بود، اما متاسفانه دچار مرگ تلخی شد. جسد او در فاصله 362 کیلومتری پایتخت و در یک مرداب توسط غواصها پیدا شد. پلیس میگوید برای پای راستش 6 یا 7 زخم وجود داشت و بدنش داخل گل گیر کرده بود. این مرداب نزدیک یک مکان غواصی محبوب به نام سینگفیلی قرار داشت. توریست ها نه تنها می توانند موجهای بلندی را در اینجا ببینند، بلکه محل زندگی کروکودیل ها و فیل ها هم هست. وقتی پال در حال شستن دستش در گوشه رودخانه بود، یک کروکودیل او را به داخل آب کشید و کشت. باید همه از این اتفاق درس بگیرند. اگر قرار است دستانتان را بشویید، این کار را در رودخانه ای که پر از کروکودیل است انجام ندهید. پایتون. زنی در اندونزی که به مزرعه‌اش رفته بود غذای یک مار پایتون شد. نام زن واتیپا بود و در جزیره مانا زندگی میکرد. مزرعه با خانه‌اش تقریبا نیم مایل فاصله داشت و اصلا فکر نمیکرد یک پایتون به او حمله کند. البته این حیوانات در این منطقه بسیار رایجن. مردم به این مارها عادت دارند چون معمولا به انسانها حمله نمیکنند. زن بیشتر نگران گراسهایی بود که محصولاتش را نابود کرده بودند. وقتی زن به خانه برنگشت، خانواده‌اش نگران شدند و دنبالش گشتند. آنها رد پای دمپایی و داس زن را پیدا کردند. روزی بعد مردم روستایی در روز روشن به دنبال زن رفتند و یک پایتون غول‌پیکر را دیدند که طولش حدود 7 متر بود و شکمش باد کرده بود و مشخص بود که به تازگی غذای خیلی بزرگی خورده. روستاییان بدن مار را پاره کردند و متاسفانه جسد بیجان زن را در شکمش پیدا کردند. احتمالاً مار در ابتدا زن را خفه و بعد آن را بلعیده بود. فرار از ببر. چند جنگلبان در هند سوار اسکوترشان بودند و از جنگل عبور می‌کردند و با خوششانسی از دست یک حیوان وحشی فرار کردند. آنها در حال فیلم برداری از منظره بودند که ناگهان یک ببر آنها را تعقیب کرد. اسکوتر سوار جلوی گاز داد و سعی کرد با بیشترین سرعتی که می‌تواند از دست ببر فرار کند. ببر فقط چند سانت با رسیدن به این دو نفر فاصله داشت. حیوان سعی کرد نزدیک شود و دو مرد را از روی اسکوتر پایین بکشد، اما خوشبختانه به آنها نرسید. آنها
موفق شدن این صحنه را با دوربینشان ثبت کنند و فیلمش واقعا وحشتناک است. مشخص نیست ببر از کجا آمد، اما به نظر میرسد قصد خوردن این دو مرد را داشت. مورچه های باغچه شیطان. در داخل جنگل بین مورچه ها و گیاهان هم جنگ وجود دارد. یک زیست شناس به اسم دابرا گوردون از دانشگاه استنفورد یک گونه از مورچه را شناسایی کرده که میتواند گیاهی که دوست ندارد را با سمش مسموم کند. این گونه را در طول یک تحقیق 4 ساله شناسایی کردند و این اتفاق در جنگل آمازون افتاد. محققان روی مناطق خاصی به اسم باغچه شیطان تمرکز داشتند و در آنجا گیاهان زیادی به دلیل نامعلوم ناپدید شده بودند. در داخل باغچه شیطان تمام درختها از یک گونه یکسان هستند و درختهای دیگر ناپدید شدند. بومی ها میگویند دلیل نابودی گیاهان یک روح شیطانی در جنگل است، اما دانشمندان فهمیدند دلیل چیزی دیگر است و به خاطر حمله مورچه هاست. همانطوری که میدانید جنگل های بارانی شامل گونه بسیار متنوع و هزاران هزار درخت و گیاه مختلف است، اما در باغچه شیطان هیچ تنوعی وجود ندارد. در واقع یک گونه خاص مورچه به نام مرملاگستا شولامی همه گیاهان منطقه به جز گیاهی که مورچه ها در آن زندگی میکنند را به کمک یک نوع فرمیک اسید نابود میکند که به صورت طبیعی تولید میکند. مورچه های سرباز برگ های گیاهان را گاز میگیرند، شکمشان را داخل آن سوراخ میگذارند و بعد اسید را آزاد میکنند تا گیاه را به تدریج بکشند. این کار را با تمام گیاهانی که دوست ندارند انجام میدهند تا محیط بی‌نقصی برای خودشان ایجاد کنند. یک دسته مورچه میتواند تا 800 سال در آنجا زندگی کنند. گوریل خشمگین. یک گروه از توریست ها در حال تماشای گوریل های پشت نقره‌ای در رواندا بودند، اما ناگهان یکی از گوریل ها خشمگین شد. توریست ها با آرامی نشسته بودند و غذا خوردن گوریل ها را می‌دیدند، اما یکی از گوریل ها دوست نداشت غذا خوردنش را تماشا کنند. در نتیجه به سمت توریست ها حمله کرد. آنها سعی کردند پراگنده شوند، اما به قدر کافی سریع نبودند. گوریل غول‌پیکر دو تا از توریست ها و تورلدر را نقش بر زمین کرد. بقیه فرار کردند تا آسیبی به آنها نرسد. تورلدر شجاع بین گوریل و توریست ها ایستاد تا حیوان را آرام کند. سپس گوریل سر جایش نشست و خوردنش را ادامه داد. دو توریست و تورلدری که مورد حمله قرار گرفته بودند هم در نهایت موفق شدند فرار کنند. این حادثه می توانست پایان خیلی بدی داشته باشد. وزن گوریل نر 190 کیلو بود و قدرتش به قدر بود که می توانست دست توریست ها را جدا کند. فیل خشمگین. در جنگل های تایلند یک فیل صاحبش را کشت و بعد یک خانواده توریست را وحشت زده کرد. این اتفاق در یک شهرهای شمالی تایلند افتاد. تایلند سالهاست که از فیل ها به عنوان یک جاذبه دیدنی استفاده می کند، اما اخیراً جنجال هایی به همراه داشته، چون برخورد خیلی بدی با فیل ها صورت می گیرد و این که مردم را پشت حیوان می نشانند برای حیوان مضر است. فیل در حین توری جنگلی عصبانی شد و فیل سواری که رویش سوار بود را کشت و بعد به سمت درخت ها دوید و سه توریست دیگری که روی فیل نشسته بودند را هم همراهی خودش برد. توریست ها نمیدانستند چیکار کنند. فیل واقعا عصبانی بود و توریست ها امیدوار بودند از روی فیل نیفتند و زیر لگد های فیل غول‌پیکر له نشوند. خوشبختانه به زودی فیل سواری های دیگر فیل را آرام کردند و توریست ها را نجات دادند. از قرار معلوم فیل سواری که کشته شد تازه کار بود و فیل از او خوشش نمی آمد و همین باعث عصبانیتش شد. خب بعد از شنیدن این داستان‌های واقعی آیا هنوز هم جرأت می‌کنید به جنگل بروید؟